خانم فلاچی یکی از مشهورترین و ترسناکترین مصاحبه کننده های دهه 70 و 80 میلادی بوده. با افراد سرشناسی مثل محمدرضا شاه پهلوی، روح‌الله خمینی، ایندیرا گاندی، یاسر عرفات و دیکتاتور قذافی هم مصاحبه کرده. خانم فالاچی تو سال 1929 در ایتالیا به دنیا اومد و تو سال 2006 در سن 77 سالگی بر اثر سرطان درگذشت. پدرش یه فعال سیاسی بود که علیه دیکتاتور موسولینی و حکومت فاشیستیش فعالیت میکرد و واسه همین خانم فالاچی از همون ابتدا با سیاست آشنا بود. خانم فالاچی هم مثل گارسیا مارکز و همینگوی و اورول بدون مدرک ترک تحصیل کرد و به پیشنهاد عموش روزنامه نگار شد و از سال 1967 به عنوان خبرنگار جنگی مشغول به کار شد. فالاچی جنگ ویتنام، جنگ هند و پاکستان و جنگ‌های آمریکای جنوبی رو به خوبی پوشش میداد. تو دهه 1960 شروع به مصاحبه با شخصیت‌های مهم ادبیات و بعدش رهبرای جهان کرد. مصاحبه‌هاش رو با رهبرا تو سال 1973 تو کتاب اینترویستا کن لا استوریا که به فارسی گفتگوهای اوریانا فلاچی ترجمه شده آورده. انتشار همین کتاب باعث شد که خانم فلاچی توی دهه 70 و 80 میلادی به عنوان مشهورترین و ترسناکترین مصاحبه کننده شناخته بشه. من بخشی از مصاحبهش با محمدرضا شاه پهلوی و آقای خمینی رو میخونم که واقعا هم جالبه. لینک کاملش رو توی توضیحات میذارم و توصیه اکیدم اینه که هر دوش رو حتما برید گوش بدید. بخش اول مصاحبه با محمدرضا شاه پهلوی. فلاچی یه جا از شاه میپرسه که چرا غمگین هستی و هیچ وقت نمیخندی. شاه در جواب میگه که یک شاه تنهاست. البته من تنها نیستم، چون نیروی من را حمایت میکند که دیگران آن را نمیبینند. قدرت من قدرت خدایی است و در ضمن دستورات مذهبی را دریافت میکنم. من خیلی مذهبی هستم و به خدا اعتقاد دارم و همیشه گفتم که اگر خدا وجود نداشته باشد باید اختراعش کرد. من به از پیش خبردار شدن معتقد هستم. من مدام از آینده با خبر میشوم. شامه من بسیار قوی است. حتی روزی که از فاصله 180 سانتی متری به من تیراندازی کردند، حس بویایی من بود که من را نجات داد. ثانیه‌ای قبل از اینکه قلب من را نشانه برود، طوری جابجا شدم که گلوله به شانه من اصابت کرد. یک معجزه. من به معجزه اعتقاد دارم. من با حوادث بیشمار هوایی روبرو شدم ولی همیشه سلامت بیرون آمدم و آن هم به خاطر یک معجزه و خاص خدا و پیغمبران بود. این قصاتی که تا اینجا براتون خوندم نشون دهنده وجود ریشه دار مقدس پنداری توی فرهنگ ماست. توی قسمت بعدی مصاحبه که بر من خیلی جالب بوده، نظر محمدرضا پهلوی درباره زناست که یک کوچولو ضد فمینیستیه. تو اون دوره ظاهرا شایعه شده بوده که محمدرضا شاه بجز فرح یه زن دومی رو مخفیانه داشته که فلاچی درباره این موضوع ازش میپرسه. خب من در ادامه جواب محمدرضا شاه رو میگم. قوانین من و انقلاب سفید من بیشتر از همه به نفع زنان. تو اون دوره محمدرضا شاه یه سری قوانین تصویب کرده بوده که آزادی عمل خیلی زیادی به زنان میداده. رانندگی کردن، موتور سواری کردن، حق رأی برای زنان که اصلا تو خاورمیانه اون موقع بی سابقه بوده. اینکه مردها نمیتونن بیشتر از یک زن بگیرن، قانون تک همسری، اینکه دخترای زیر 15 سال که ما الان بهش میگیم کودک همسری نمیتونن ازدواج کنن و حتما یه دختر بعد 15 سال رد کرده باشه تا بتونه ازدواج بکنه. اینکه زنها رو وارد نیروهای نظامی و نیروی ارتش میکنه و به صورت سپاه دانش به مناطق دورافتاده میفرسته تا سوادآموزی رو داشته باشه. اینا همه قوانینی بوده که تو یه دوره محمدرضا شاه حالا اینا رو تصویب کرده و به اسم انقلاب سفید آورده شده. حالا میریم ادامه مصاحبه که صحبتشه. زنها وارد ارتش شدن و به مناطق محروم برای سوادآموزی رفتن. زنان و مردان در کشور من با هم از نظر قانونی مساویان، اما این به معنای برابری آنها نیست. مثلا هیچ وقت از میان زنان یک میکل آنژ یا باخ بر نخواسته. حتی یک آشپز بزرگ در میان زنان ندیدم. مثلا خود شما تو مصاحبه هاتون با چند تا زن مصاحبه کردین که توانایی حکومت کردن دارن. فالاچی چند تا زن رو نام میبره که یکیش ایندیرا گاندی بوده و که خودش هم باهاش مصاحبه کرده بوده. چند تا زن قدرتمند دیگه که ملکه های کشورهای مهم بودن مثل ملکه الیزابت رو هم نام میبره و با نظر محمدرضا شاه مخالفت میکنه و ازش میپرسه که اگر تو زنها رو از نظر توانایی و فکری پایینتر از مردان میدونی، پس چرا شهبانو فرح رو نایب السلطنه خودت کردی تا در صورتی که شما فوت کردین و هنوز ولیعهد به سن قانونی نرسیده بود حکومت بکنه.
محمد رضا شاه در جواب این سوال خانم فالاچی میگه که من یه شورای حکومتی هم گذاشتم که شهبانو بعد از من برای اوامر حکومتی باید با آنها مشورت کند، اما من در امور حکومتی با کسی مشورت نمی کنم و تفاوت من اینجاست. مطالب جالب دیگه ای هم توی مصاحبه میگه که با چیزایی که ما شنیدیم خیلی متفاوته. مثلا یکیش موضع شاه در برابر اسرائیل بوده که توی این مصاحبه اسرائیل رو محکوم میکنه که به مناطق اشغالی حمله کرده و میگه که باید این مناطق رو خالی بکنه، که خب با چیزی که ما شنیدیم خیلی متفاوته. توصیه میکنم که حتما این مصاحبه رو به صورت کامل گوش بدید. بخش دومی که میخوام براتون بخونم مصاحبه خانم فالاچی با آقای خمینیه که به نظر من حتی از مصاحبه با محمد رضا شاه پهلوی هم جالب تره. خانم فالاچی سال 58 میاد تهران تا با آقای خمینی مصاحبه بکنه و 10 روز توی قم منتظر میمونه که آقای خمینی بهشون اجازه بده و موقعی که اجازه صادر میشه خانم فالاچی برای اینکه بتونه با ایشون صحبت بکنه مجبور میشه که چادر رو روسری سرش بکنه، حالا همینطور که توی عکس هم میبینید، و این موضوع خیلی بهش فشار میاره. و بخشی از مصاحبه رو براتون میخونم که خب خیلی برای خودم جالبه و مسلما برای شما هم همینطوره. یه جا خانم فالاچی درباره حقوق جنسی افراد میپرسه، درباره سنگسار زنها، درباره اعدام زنهای فاحشه و همجنسگراها که ظاهرا اوایل انقلاب اتفاق افتاده بوده و آقای خمینی در جواب میگه که اگر انگشت شما دچار قانقاریا شود چه میکنید؟ اجازه میدهید کل بدن شما قانقاریا بگیرد یا آن عضو را قطع میکنید؟ آنچه باعث فساد برای مردم می شود باید مانند علف هرز کنده شود. ما می دانیم کشورهایی هستند که در آن اجازه داده می شود که زنی با مردی که شوهرش نیست یا مردی با مرد دیگر ارتباط داشته باشد، اما جامعه‌ای که ما می خواهیم بسازیم اجازه چنین چیزی را نمی دهد. ما می‌خواهیم سیاست تذهیب در جامعه را اجرا کنیم و برای رسیدن به این هدف باید کسانی که برای جوانان ما شر می‌آورند را مجازات کنیم. فالاچی اشاره می‌کنه به پسری که به جرم همجنسگرایی تو اوایل انقلاب تیربارون میشه و همچنین تیربارون یه زن باردار که به جرم ارتباط داشتن با مردی که شوهرش نیست تیربارون میشه. آقای خمینی این موضوع رد میکنه و میگه که توی دین ما اصلا این وجود نداره که یک زن باردار اعدام بشه و خانم فالاچی میگه که این خبر توی کل روزنامه‌ها بازتاب داده شده و تعجب خانم فالاچی از این بود که چرا اون زن تیربارون شده اما مردی که معشوق اون زن بوده فقط 100 ضربه شلاق خورده بوده. باز آقای خمینی اظهار بی اطلاعی میکنه و میگه که در صورتی که یه همچین چیزی هم وجود داشته باشه اون زن به چیزی رسیده که لیاقتش بوده. حتی که گفتیم خانم فالاچی برای مصاحبه مجبور بوده چادر سرش بکنه و این موضوع خیلی بهش فشار آورده بوده. قسمت دوم مصاحبه که میخوام براتون بخونم درباره حجاب اجباری و تفکیک جنسیتی ایرانه. خانم فالاچی: زنها در این کشور نشان دادند که با مردان برابرند و در کنار آنها جنگیدند و مقابل شاه ایستادند. پس چرا مجبور هستند چنین چیز دست و پاگیری، منظورش چادر بوده، را سر کنند؟ آنها هم به انقلاب کمک کردند. آقای خمینی: زنانی که در انقلاب شرکت کردند همگی زنان مسلمان و محجبه هستند، نه زنان شیک پوشی مثل شما که بدون پوشش میچرخند و تعدادی از مردان را پشت سر خود میکشند. اشوه هایی که آرایش میکنند و به خیابان میروند و یقه ها و موها و شکل هایشان را نشان میدهند با شاه نجنگیدند. آنها هرگز کار خوبی انجام ندادند. آنها نه نظر اجتماعی، نه نظر سیاسی و نه حرفه‌ای نمیدانند چگونه مفید باشند و این به این دلیل است که آنها با آشکار کردن خود حواس مردان را پرت میکنند و آنها را ناراحت میکنند. خانم فالاچی: این درست نیست امام. در هر صورت من فقط در مورد تکه لباس صحبت نمی کنم بلکه درباره چیزی که نشان دهنده آن است صحبت می کنم، یعنی شرط تفکیک که بعد از انقلاب بار دیگر زنان را در آن انداخته اید. اینکه نمی توانند در دانشگاه با آقایان درس بخوانند یا مثلا با آقایان کار کنند یا با آنها به استخر و ساحل بروند. به راستی چگونه با چادر می توان شنا کرد؟ آقای خمینی: این به شما مربوط نیست. آداب و رسوم ما به شما مربوط نیست. اگر لباس اسلامی را دوست ندارید ملزم به پوشیدن آن نیستید، زیرا پوشش اسلامی مخصوص زنان خوب و شایسته است. از اینجای مصاحبه 2 تا روایت میشه. روایت اول به سایت انگلیسی زبان میگن و روایت دوم به سایت فارسی زبان، که خب اول میریم روایت اول رو میخونیم بعدش هم روایت دوم میخونیم. اما روایت اول: اوریانا فلاجی: لطف کردید امام، از اونجایی که شما به من چنین گفتید من همکنون این پارچه احمقانه قرون وسطایی را از تنم در میآورم.
و چادر روسریش از سرش برمی‌داره. ظاهرا با این کار آقای خمینی خیلی عصبانی میشه و اتاقو ترک میکنه و مصاحبه هم نیمه کاره میمونه. چند روز طول میکشه تا آقای خمینی اجازه ادامه مصاحبه رو به خانم فلاچی بده و خانم فلاچی دوباره مجبور میشه که چادر سرش بکنه. این بار آقای احمد خمینی، پسر آقای روح خمینی، به خانم فلاچی میگه که لطفاً درباره چادر صحبت نکنید و خانم فلاچی اون قسمتی از مصاحبه که درباره چادر بوده رو از ضبط صوت خودش پاک میکنه و مصاحبه ادامه پیدا میکنه. روایت دوم که سایت فارسی زبون نوشته اینه که اصلا یه همچین اتفاقی نیفتاده و خانم فلاچی اصلا چادرش رو بر نداشته و مصاحبه همون روز ادامه پیدا کرده و خانم فلاچی سوال بعدی که از آقای خمینی میپرسه درباره قانون اینه که یک مرد میتونه 4 تا همسر بگیره و آقای خمینی در جواب میگن که قانون 4 همسری قانونی بسیار مترقی است و برای خیر و صلاح زنان نوشته شده است. زیرا تعداد زنان از مردان بیشتر است. زنان بیشتر از مردان به دنیا می آیند و مردان در جنگ بیشتر از زنان کشته می شوند. یک زن به یک مرد نیاز دارد. پس چه کنیم که تعداد زنان در دنیا بیشتر است؟ آیا ترجیح می دهید تعداد بیشتری از زنان فاحشه شوند یا اینکه با یک مرد متأهل زندگی کنند؟ لینک هر دو تا مصاحبه توی قسمت توضیحات هست و واقعا توصیه من اینه که هر دوشو گوش بدید، خیلی جالبه. بریم ادامه زندگی خانم فلاچی. فلاچی بعد از انقلاب و سفرش به ایران ضد اسلام شد و بعد از حادثه 11 سپتامبر 3 کتاب خشم و غرور، نیروی عقل و آخر زمان در انتقاد از گروه‌های اسلامی و به طور کلی در انتقاد از اسلام نوشت و گفت اروپا بیش از حد با مسلمانان مدارا میکنه و تو کتاب خشم و غرور خواهان نابودی اسلام شد. این 3 کتاب بسیار پرفروش شدن و در مجموع در سراسر جهان بیش از 3.5 میلیون نسخه و در ایتالیا بیش از 4 میلیون نسخه فروش داشتن. همونطور که گفتیم فلاچی ضد اسلام بود و وقتی شایعه شد که قراره تو شهر سینا ایتالیا یه مرکز اسلامی ساخته بشه، گفت اگه مسلمان‌ها این مرکز اسلامی رو بسازن با کمک دوستام اونجا رو منفجر خواهم کرد. فالاچی معتقد بود اروپا نمیتونه تهدید اسلام رو به درستی درک کنه، همونطوری که نتونست تهدید آلمان نازی رو درک کنه. تو سال 2002 مرکز اسلامی سوئیس از خانم فالاچی به خاطر محتوای کتاب خشم و غرور شکایت کرد و یه قاضی سوئیسی حکم بازداشت خانم فالاچی رو صادر کرد و از ایتالیا خواست که فالاچی رو به سوئیس بفرسته که وزیر دادگستری ایتالیا اون رو رد کرد و گفت قانون اساسی ایتالیا از آزادی بیان حمایت میکنه. تو سال 2005 عادل اسمیت رئیس اتحادیه مسلمانان ایتالیا به خاطر محتوای کتاب نیروی عقل از فالاچی شکایت کرد و دادگاه خانم فالاچی رو به افترای به اسلام متهم کرد. همچنین تو فرانسه هم چند سازمان عرب مسلمان هم از خانم فالاچی شکایت کردن. اما خانم فالاچی درگیر بیماری سرطان بود و 1 سال بعد تو سال 2006 بر اثر سرطان درگذشت. امیدوارم این کتابو گوش بدید و لذت ببرید. ترجمه فارسی این کتابم که توسط خانم لیلی گلستان انجام شده خب فوق العاده است. اینجا کانال یوتیوب نیمکت، ما تو این کانال کتاب معرفی میکنیم، حوادث تاریخی پشت اون رو به صورت خلاصه میگیم و لینک فایل صوتی کتاب رو اگر موجود داشته باشیم توی کانال تلگرامیمون قرار میدیم. اگر انتقادی، پیشنهادی نسبت به کانال دارید و کتابی اگر دوست دارید که معرفی بشه توی کانال، حتما توی کامنت ها بهمون بگید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.